شال سرخ تو شال سرخ تو بذار همینجا اعتراف کنم. هر وقت این پسر با گیتارش شروع میکنه دلم میخواد همه چی رو ول کنم و فقط تماشا کنم. این بار هم مثل همیشه همون جوون خوش صدا و پرحس داره آهنگ شال از کاوه آفاق رو میزنه. انگار داره یه درد عاشقونه رو با زخماش میکشه. نه؟ کنارش هم که ماشاءالله همیشه پای است. همون مرد خوش استایل موسفید با اون ریش بلند و نگاه عارفانش داره کانزاشی میفروشه، همون چوب‌های ظریف ژاپنی که خودش با دستای هنرمندش میسازه. نه داد میزنه نه تبلیغ میکنه، فقط نشسته و مردم خودشون جذبش میشن. یه حلقه کوچیک دورشون شکل گرفته، ملت دارن فیلم میگیرن، با آهنگ همخونی میکنن. بعضی هم فقط وایستادن و لبخند میزنن. اینجور لحظه ها رو نمیشه خرید نه ساخت، فقط باید شکارش کرد. از دل موسیقی که میای بیرون یهو پرت میشی وسط آرامش سفید. میرسیم به پاتوق کبوترها. اینجا انگار یه مدل فشن شو خیابونیه. عکاسای خیابونی با دوربین‌های حرفه‌ای دارن از خانم‌های خوش‌تیپ، زوج‌های عاشق و آدم‌های مختلف توی لحظه‌های قشنگشون عکس می‌گیرن. یکی ژست می‌گیره، یکی می‌خنده، یکی از ته دل خوشحاله. بعضی هم وسط دون پاشیدن برای کبوترها یادشون میاد یه عکس بگیرن برای پروفایلشون. بچه ها هم مثل همیشه انرژی بالا دارن بین پرنده ها میدوئن و جیغ جیغ شادی در میارن. حالا فکر کن من اون وسط دوربین به دست با چشمای تیزم دنبال شکار لحظه ها.
ولی هنوز تموم نشده. نوازنده سازدهنی محبوبمون دوباره پیداش میشه با یه آهنگ گیلکی دلچسب، کیسه از کریستوف رضایی. یه حس نوستالژی قاطی نسیم و صدای خیابون. اما صبر کن، اینجا تازه جذابترم میشه. یه خانوم حدوداً 45 ساله، ولی وای که چه خانوم. همون تیپایی که آدمو یاد خانومای خوش استایل فیلمای فرانسوی میندازه، با یه لگ خاکستری جذب، یه دامن چیندار مشکی که شیطنت داره، کتونی سفید و یه سویشرت مشکی که بدنش رو قشنگ قاب گرفته. یه لچک مشکی با یه عینک آفتابی سفید، انگار از دل یه فشن شو اومده وسط این کوچه. کنار نوازنده وایساده، داره سلفی و ویدیو میگیره. قاب من اون لحظه شد ترکیب موسیقی، جذابیت و یه خانم لبن که خودش خوب میدونه چطوری نگاه رو قفل کنه. دوباره برمیگردیم وسط شلوغی آرامش بخش میدون. کبوترایی که مثل عاشق‌های بی‌پروا پرواز میکنن. مردم مشغول دونپاشی. عکاس‌ها در حال شکار چهره‌ها و صدای خنده‌هایی که تو هوا میرقصن. بعضیا با گوشی، بعضیا با دوربین، ولی همه دنبال ثبت همون حسن. اون لحظه‌ای که دلت نمیخواد تموم بشه.
و حالا نوبت دوچرخه سواریه. دوربینم رو وصل کردم به دوچرخه و از دل فرهنگسرای خاتم الانبیا راه افتادم به سمت میدون شهرداری. از کنار مردم رد شدم، یه دور زدم توی میدون، پیچیدم تو خیابون علم‌الهدی، رسیدم به سطل میدون. یه دورم اونجا زدم، فقط میخواستم رد شم، اما دوربینم عاشق لحظه ها شد. آدم ها، نگاه ها، لباس ها، لبخند ها، همشون شبیه یه موزیک ویدیو بی‌کلام بودن که فقط باید دید و حسش کرد. اگه تا اینجای ویدیو با من موندید، یه اعتراف کوچولو دارم. تو یه آدم خاصی، چون فقط آدمای خاص اینطوری با دقت و عشق لحظه ها رو میبینن. اگه با این ویدیو حال کردی، لایک و کامنت و سابسکرایب یادت نره. همیشه اینجا تا از دل خیابون دل تو رو ببرم سفر. تا ویدیوی بعدی دوربینم روشنه و دلم برای لحظه ها تون تون میزنه.